من 20 روزه که بینیمو عمل کردم و بریم با هم چسب بزنیم. اول برید حمام که چسبتون قشنگ شل بشه و خیلی راحت از بالا در بیاد. بعدش با الکل و پنبه یا گوشت پاکن بینیمو تمیز میکنم. کامل این چسبایی که رو بینی مونده رو تمیز میکنم. بریم سراغ چسب. به 4 تا چسب انقدر نیاز داریم. از بالای بینی شروع میکنم. هر چسبی که میذارید چسب بعدی دقیقاً از وسط چسب قبلی باید شروع بشه. خیلی مهمه که هر چسبی که میزنید خیلی شل باشه که اصلا به بینی فشار نیاد و هیچ خطی رو بینی نیفته. حتی اگه نیاز باشه چند بار چسبو در بیارید دوباره بزنید که از شل بودنش مطمئن بشید. برای چسب یو شکل بینی حواستون باشه که با چسب بینیتون رو به بالا نکشید و خیلی شل باشه و اینکه روی سوراخ بینی اصلا قرار نگیره، خیلی بالاتر یا خیلی پایینتر هم نباشه. این کارو دوباره تکرار کنید و بعدم دوباره 4 لایه چسب بزنید روش. وقتی که چسبو کامل زدین یه دونه قیچی برمی‌دارین. این بغلای چسبو بلند می‌کنید. ولی در نهایت دلم خواست بهتون بگم اگه شما مثل من تازه بینیتون رو عمل کردید و حرفایی مثل اینکه وای چقدر بینی تمیز بزرگه و تو که اصلا تغییر نکردی و اینجور چیزا اصلا توجه نکنید. این آینه رو دستت نگیر هی برو بگو این جای بینی اینجور شد اونجاش اونجور شد. اصلا حساسیت نشون نده. این بینی که داری می‌بینی همش ورمه. اصلا نظر کسی برات مهم نباشه. بدون قراره به خوشگل‌ترین ورژن خودت تبدیل شی. خداحافظ.